سیرت النبی. ماه فرو ماند از جمال محمد، سر نباشد و اعتدال محمد. قدر فلک را کمال و منزلتی نیست، در نظر قدر با کمال محمد. در نظر قدر با کمال محمد. يا من يحب المصطفى محمدا ومن مشى على هداه. سیرت النبی، مشعل بر راه بیداری اسلامی. برنامه سیرت النبی چهارشنبه ها و پنجشنبه ها ساعت 1 بعد از ظهر و تکرار آنجا در همین روزها ساعت 5:30 بعد از ظهر از رادیو حریت شنونده باشید. صلى عليه الله كل حين. يا من يحب المصطفى محمدا ومن مشى على هداه واقتدى أهديك دوحة علت في النيل. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شنونده های عزیز و محترم رادیو حریت، شما را خوش آمدید میگم به برنامه زیبای سیرت النبی صلی الله علیه و سلم. امیدوارم که همه‌تون خوب و خوش باشین و صحت و عافیت داشته باشین. من فرهاد صاحبزاده در این برنامه مبارک در خدمت شما قرار دارم و قرار است که در این جلسه قسمت 29 از سیرت مبارک پیامبر صلی الله علیه و سلم را تقدیم شما کنم. تطيب في الأفواه وجده المشهور عبد المطلب. غزوه بنی قینقاع. پیش از این مواد پیمانی را که پیامبر صلی الله علیه و سلم با یهود منعقد ساخته بود آوردیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم بسیار متمایل بود که این عهدنامه کاملا اجرا شود. مسلمین نیز عملا کاری نکردند که برخلاف حرفی از حروف پیمان مذکور باشد، لیکن یهود که تاریخشان آکنده از فریب، خیانت و پیمان شکنی است، چیزی نگذشت که به خوی قدیم بازگشته و راه دسیسه و توطئه و اختلاف انگیزی و ایجاد اضطراب و پریشانی در میان مسلمین را پیمودند. در اینجا یکی از کارهایشان را ذکر میکنیم. ميراث إبراهيم قد أتاه صرتم بذاك إخوة في الدين. نمونه از نیرنگ یهود. ابن اسحاق میگوید شاذ بن قیس که از شیوخ سالمند یهود و کافر سرسخت و نسبت به مسلمین بسیار کینه‌توز و پرحسد بود، به تن چند از یاران رسول الله صلی الله علیه و سلم که از اوس و خزرج و در جاهلیت دشمن یکدیگر بودند برخورد که در مجلس کنار یکدیگر نشسته و مشغول گفتگو بودند. این منظره که نمایانگر الفت و اجتماع و آشتی آنان بر اساس اسلام بود او را به خشم آورد و گفت بزرگان اوس و خزرج در این دیار گرد آمدند؟ نه به خدا، اگر جمعیتشان گرد آیند ما در مدینه جایگاهی نخواهیم داشت. از این رو به جوان یهودی گفت برو و نزدشان بنشین و از روز باس و روزهای پیش از آن یاد کن و برخی از اشعاری که علیه یکدیگر سرودند بخوان. او نیز چنین کرد. هر دو قوم در این هنگام از همین موضوع سخن گفتند و منازعه و تفاخر کردند. حتی دو مرد از دو قبیله بر مرکب خویش جهیدند و با یکدیگر مجادله کردند. یکی از آن دو به دیگری گفت اگر بخواهید از نو آغاز کنیم. منظورش ستیز گذشته در عصر جاهلیت و اظهار آمادگی برای مبارزه بود. هر دو گروه به خشم آمدند و گفتند چنین میکنیم و میادگاهمان ظاهره باشد. زاهده همان منطقه هره است. آنگاه فریاد برآوردند سلاح برگیرید، سلاح برگیرید و راه هره را در پیش گرفتند و نزدیک بود آتش جنگ شعله‌ور شود. خبر این نزاع به رسول خدا صلی الله علیه و سلم رسید و آن حضرت همراه یاران مهاجرش به سویشان آمد و فرمود ای گروه مسلمانان، خدا را فراخوان جاهلیت، در حالی که من در میان شمایم و خداوند متعال شما را به اسلام رهنمون و با آن گرامی داشته است و رشته پیوندتان با جاهلیت را گسسته و شما را از کفر رهایی بخشیده و دلهایتان را به هم الفت داده، باز هم یکدیگر را به کارهای عهد جاهلیت فرا می‌خوانید. در این هنگام قوم به خود آمدند و دانستند این کار کشش شیطانی و نیرنگ دشمن بوده است. از این رو گریستند و مردان اوس و خزرج یکدیگر را
در آغوش گرفتند. پس از آن مطیع و فرمانبردار همراه رسول خدا صلی الله علیه و سلم بازگشتند و بدین ترتیب خداوند متعال آتش فتنه دشمن خدا شاذ بن قیس را فرو نشاند. این بود نمونه از کارهای یهود و تلاش ایشان برای ایجاد تشویش و فتنه انگیزی در میان مسلمین و مانع تراشی بر سر راه دعوت اسلام. آنان در این مورد برنامه‌های مختلفی داشتند. آنها دست به کار تبلیغات دروغین می‌زدند، صبح اظهار ایمان کرده و شب هنگام کافر می‌شدند تا در دل افراد سست ایمان بذر شک و تردید بکارند. می‌کوشیدند راه امرار معاش را بر کسانی که ایمان آوردند و با ایشان ارتباط مالی داشتند تنگ کرده و چنانچه چنین شخصی به ایشان وامدار بود صبح و شام پرداخت وام را طلب می‌کردند و اگر به وی وامدار بودند طلبش را به ناحق می‌خوردند و وامش را نپرداخته و می‌گفتند تا زمانی که بر دین نیاکانت بودی این مبلغ را وامدار بودیم، اما اینک که از دین برگشته ای حقی بر ما نداری. كيف اصطفاه ربه وكرمه واختاره مشرفا مكانه من هاشم قريش. آنان حتی پیش از غزوه بدر و برغم پیمانی که با رسول الله صلی الله علیه و سلم بسته بودند مرتکب چنین اعمال می شدند، اما پیامبر و یارانش با امید هدایتشان و به منظور گسترش صلح و امنیت در منطقه تمام این کارها را نادیده انگاشته و برده‌باری می کردند. پیمان شکنی بنی قینقاع. یهودیان پس از آن که مشاهده کردند خداوند متعال مسلمین را در بدر نصرت عظیم بخشید و در قلب دشمنان دور و نزدیک عزت، شوکت و هیبت یافتند، جام خشمشان لبریز گشت و آشکارا به شرارت و دشمنی دست یازیدند و سرکشی و طغیان خیش را علنی کردند. کینه‌توزترین و شریرترین افراد یهود کعب بن اشرف بود که شرح حالش خواهد آمد و بدترین و فتنه‌انگیزترین گروه از گروه‌های سیگانه که پیش از این گفتیم یهود بنی قینقاع بودند که داخل مدینه و در محله‌ای که به نام خودشان یاد می‌شد اقامت داشتند. بیشترشان به زرگری، آهنگری و ساختن ظروف اشتغال داشتند و به سبب همین مشاغل هر یک از ایشان دارای آلات و وسایل جنگی نیز بودند. 700 جنگجو داشتند و دلیرترین یهودیان مدینه به شمار می رفتند و نخستین یهودیانی بودند که پیمان شکستند. پس از آن که خداوند متعال پیروزی بدر را نصیب مسلمین ساخت، سرکشی اینان فزونی یافت و تحریک و توطئه خیش را گسترش دادند. در میان مسلمین فتنه انگیزی کرده و آنان را ریشخند می کردند و هر کس از مسلمین را که به بازارشان می آمد آزار می دادند تا بدانجا که به زنان مسلمان تعرض می کردند. چون کارشان بالا گرفت و شرارتشان طغیان کرد، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آنان را گرد آورد و ایشان را پند داده و به هدایت و صلاح فراخواند و از نتایج تجاوز و سرکشی بیم داد، ولی آنان به شرارت و گستاخی خیش افزودند. ابو داود و سایرین از ابن عباس رضی الله تعالی عنه روایت کردند که گفت چون رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روز بدر قریش را شکست داده و به مدینه بازگشت، یهود را در بازار بنی قینقاع گرد آورد و فرمود ای جماعت یهود، اسلام آورید پیش از آن که به مصیبت گرفتار آیید، که دامنگیر قریش شد. گفتند ای محمد، بدین غره مشو که تن چند از قریش را که با رموز جنگ آشنا نبودند کشته ای. اگر با ما بجنگی خواهی دانست که ما مرد جنگیم و با همسان ما تا کنون روبرو نشده ای. در این هنگام این آیه نازل شد: کافران را بگوی که به زودی مغلوب خواهید شد و در دوزخ محشور می شوید که بد جایگاهی است. براستی شما را در دو گروهی که با یکدیگر در بد روبرو شدند نشانه بود. گروهی در راه خدا کارزار می کرد و دیگر گروه کافر بود که آنان را که مومن بودند به دیدار چشم دوچندان خیش می دیدند و خدا هر که را بخواهد به یاری خیش توان می بخشد. همانا در این امر صاحبان بینش را عبرتی است. سوره آل عمران آیه 12 و 13. وجاء في الصحيح حتى نعلمه كيف اصطفاه ربه وكرمه واختاره.
پاسخ بنی قینقا آشکارا اعلان جنگ بود، اما پیامبر صلی الله علیه و سلم خشم خیش فرو خورد و مسلمانان بردباری کردند و در انتظار حوادث آینده نشستند. جسارت یهود بنی قینقا فزونی گرفت و چیزی نگذشت که در مدینه نارامی و آشوب انگیخته و دروازه های زندگی را فراروی خیش بستند. ابن هشام از ابوعون روایت می کند که زنی از عرب کالایی داشت که در بازار بنی قینقا فروخت. آنگاه برای خرید زیور نزد زرگری نشست. یهودیان از وی خواستند که چهره بگشاید، اما او امتناع کرد. زرگر نیز نهانی چنان که زن در نیابد گوشه جامش را پشتش بست. چون برخاست لباسش بر جای ماند و شرمگاهش نمایان شد. مردم به وی خندیدند. زن فریاد کنان یاری خواست. مردی از مسلمانان بر زرگر یهودی حمله کرد و او را کشت. یهودیان نیز بر مسلمان یورش برده او را کشتند. خانواده مسلمان مقتول از مسلمین در برابر یهود یاری خواستند و رابطه مسلمین با بنی قینقا به تیرگی گرایید. أمجاد الكرام تنتسب يليه هاشم مجيب الضيف من سن رحلة الشتاء والصيف. محاصرت، تسلیم و آوارگی. در این هنگام جام صبر پیامبر صلی الله علیه و سلم لبریز شد و ابو لبابه بن عبدالمنذر را در مدینه جانشین خیش ساخت و پرچم سیاه را به حضرت حمزه بن عبدالمطلب رضی الله تعالی عنه سپرد و با لشکر خدا رهسپار منطقه بنی قینقا شد. آنان چون پیامبر صلی الله علیه و سلم را دیدند در دژهای خیش محتسن شدند. پیامبر صلی الله علیه و سلم آنان را در نیمه شوال سال 2 هجری به شدت در محاصره گرفت. این محاصره 15 روز تا اول ذوالقعده به طول انجامید و خداوند متعال در دلهایشان هراس افکند. خداوند متعال چون شکست و هزیمت قومی را اراده فرماید هراس بر دلهایشان نازل می کند و آنان نیز فرمان رسول الله صلی الله علیه و سلم را در مورد جان، مال و زنان و فرزندان خیش پذیرفتند. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود که دستهایشان بسته شود. در این هنگام عبدالله بن ابی بن سلول به ایفای نقش منافقانه خود برخاست و پافشاری کرد که پیامبر آنان را عفو کند. وی گفت ای محمد، در مورد همپیمانان و دوستانم نیکی کن. بنی قینقا همپیمانان خزرجیان بودند. رسول خدا صلی الله علیه و سلم به وی پاسخی نداد. باز هم ابن ابی سخنش را تکرار کرد. پیامبر از وی روی گردانید، ولی او با گستاخی گریبان زره پیامبر صلی الله علیه و سلم را گرفت. آن حضرت فرمود رهایم کن و خشمناک شد و سایه از خشم رخسارش را پوشاند. باز فرمود وای بر تو، رهایم کن. لیکن منافق بر پافشاری خیش افزود و گفت نه به خدا، رهایت نمی کنم تا آنکه با همپیمانان و دوستانم نیکی کنی. آنها 400 مبارز بیزره و 300 مبارز زره پوشند که در جنگ ها همواره در برابر دشمنان گوناگون از من دفاع کردند. آیا می خواهی در یک روز همه را دور کنی؟ به خدا سوگند که از پیامدهای این کار بیمناکم. با اینکه از اظهار اسلام این منافق بیش از حدود 1 ماه نمی گذشت، اما پیامبر صلی الله علیه و سلم با وی به نیکویی رفتار کرد و آنان را به شفاعت او بخشید و فرمود که مدینه را ترک کرده و در همسایگی آن نیز سکنا نکنند. آنان نیز به عذرات شام رفتند و چیزی نگذشت که بیشترشان در آنجا هلاک شدند. رسول الله صلی الله علیه و سلم اموالشان را مصادره فرمود و از آنان برای خیش فقط 3 درهم ناصره و 2 زره و 3 شمشیر و 3 نیزه برداشت و سپس غنایم را به 5 حصه تقسیم فرمود. کار جمع‌آوری غنایم بر عهده محمد بن مسلمه بود. یا من یحب المصطفى محمد. غزوه سویق. هنگامی که صفوان بن امیه و یهود و منافقین به توطئه ها و عملیات دشمنانه خیش اقدام می‌کردند، ابو سفیان نیز در این اندیشه بود که با شتاب به کارهای دست یازد که تأثیر آن بسیار و زیان و خساراتش اندک باشد تا بدین ترتیب مقام و منزلت قریش را حفظ کند و نیرومندی آنان را به نمایش گذارد. وی نظر کرده بود تا با محمد نجنگیده آب جنابت بر سرش ریخته نشود. از این رو برای عمل به سوگند خیش با 200 سوار از مکه بیرون آمد
تا آنکه بالای وادی قنات در کنار کوه به نام سیب که تقریبا در 12 میلی مدینه قرار داشت فرود آمد، اما جرأت نکرد که آشکارا به مدینه یورش آورد، بلکه به شیوه شبیه عملیات راهزنان دریایی دست یازید. وی شبانه به حومه مدینه آمد و در خانه حیی بن اخطب را کوبید و از او خواست که در برویش بگشاید، ولی وی ترسید و از این کار خودداری کرد. آنگاه به نزد سلام بن مشکم رهبر بنی نضیر و خزانه دارشان که در آن زمان بود رفت و از او اجازه ورود خواست. او به ابو سفیان شادباش گفته و با شراب از وی پذیرایی کرد و او را از اخبار مدینه آگاه ساخت. ابو سفیان همان شب به نزد یارانش بازگشت و دسته ای از آنان را برای هجوم به مدینه فرستاد. آنها به بخشی از مدینه که اوریز نامیده میشد یورش آورده و تعداد درختان خرما را قطع کرده و سوزاندند و مردی از انصار و همپیمانش را که در مزرعه خیش بودند کشتند و شتابانه به سوی مکه گریختند. چون خبر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید، به سرعت در تعقیب ابو سفیان و یارانش برآمد، ولی آنان به شتاب تمام گریختند و برای آنکه بارشان سبک شود سویق بسیاری که توشه راهشان بود در راه انداختند و توانستند جان خود را به در برند. پیامبر صلی الله علیه و سلم تا منطقه قرقره الکدر به دنبالشان رفت و سپس به مدینه بازگشت. سيرته تطيب في الأفواه سيرته تطيب في الأفواه سيرته تطيب في الأفواه. در مسیر بازگشت مسلمین سویق‌هایی را که کفار در راه انداخته بودند جمع‌آوری نموده و با خود به مدینه آوردند. از این رو این فعالیت نظامی را غزوه سویق نامیدند. این رخداد در ذوالحجه سال 2 هجری 2 ماه پس از غزوه بدر به وقوع پیوست. رسول الله صلی الله علیه و سلم در این غزوه ابولبابه بن عبدالمنذر را در مدینه جانشین خویش ساخت. وجاء في الصحيح حتى نعلمه كيف اصطفاه ربه وكرمه واختاره مشرفا. غزوه ذی امر. این غزوه بزرگترین عملیات رزمی است که پیامبر صلی الله علیه و سلم پیش از غزوه احد در محرم سال 3 هجری رهبری فرمود. سبب ساز این غزوه این بود که خبرگزاران مدینه به پیامبر صلی الله علیه و سلم گزارش کردند که جمع بسیار از قبیله بنی ثعلبه و محارب گرد آمدند و می‌خواهند به اطراف مدینه هجوم آورند. رسول الله صلی الله علیه و سلم عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه را در مدینه جانشین خود گماشت و از مسلمانان خواست که برای نبرد آماده شوند و با 450 جنگجو از سواره و پیاده از شهر خارج شد. در میان راه مرد از قبیله بنی ثعلبه را که حبار نام داشت دستگیر کرده و به خدمت پیامبر صلی الله علیه و سلم آوردند. آن حضرت او را به اسلام دعوت فرمود و وی نیز اسلام آورد. آنگاه او را به بلال رضی الله تعالی عنه سپردند تا به عنوان راهنمای سپاه آنان را به سرزمین دشمن هدایت کند. دشمنان با شنیدن خبر وصول سپاه مدینه به قلل کوها گریختند. پیامبر صلی الله علیه و سلم تا محل تجمعشان که چشمه موسوم به ذی امر بود پیش رفت و تقریبا تمامی ماه سفر سال 3 را در آنجا اقامت فرمود تا عربهای بادیه‌نشین از توانمندی مسلمین آگاه شوند و رو با هیبت مسلمین در دلشان جای گیرد. سپس پیامبر صلی الله علیه و سلم به مدینه بازگشت. قتل کعب بن اشرف. کعب بن اشرف از سایر یهودیان نسبت به اسلام و مسلمین کینه‌توزتر بود و بیش از دیگران رسول الله صلی الله علیه و سلم را می‌آزرد و مردم را آشکارا به جنگ با آن حضرت فرا می‌خواند. وی از قبیله تی و از طایفه بنی نبهان و مادرش از بنی نضیر بود. مردی ثروتمند و خوشگذران و در عرب به زیبایی شهره بود و شاعری از شاعرای قوم محسوب می‌شد. دژی که در آن میزیست در جنوب شرقی مدینه و در پشت منطقه بنی نضیر واقع بود. نخستین بار چون از پیروزی مسلمین و قتل بزرگان قریش در بدر خبر یافت، گفت آیا این وضع شایسته است؟ اینان اشراف عرب و سروران مردم بودند. به خدا اگر محمد این گروه را کشته باشد
خفتن در دل زمین از روی آن بهتر است. آنگاه چون صحت خبر بر او ثابت شد، این دشمن خدا اقدام به هجو رسول خدا صلی الله علیه و سلم و مسلمین و مدح دشمنانشان کرد و آنان را علیه مسلمانان تحریک و تشویق میکرد، اما به این بسنده نکرد، بلکه خود رهسپار مکه شد و در خانه مطلب بن ابی وداعه سهمی فرود آمد و به سرودن اشعاری پرداخت که در آن بر کشتگان مشرک چاه بدر میگریست و خاطرات گذشته را به یادشان می آورد و آتش کینه آنان را نسبت به پیامبر صلی الله علیه و سلم تیزتر می کرد و آنان را به جنگ با آن حضرت فرا می خواند. هنگامی که وی در مکه بود، ابو سفیان و مشرکین از او پرسیدند که آیا آیین ما را بیشتر دوست داری یا دین محمد و یارانش را و کدام یکی از این دو گروه ره یافته تر است؟ وی گفت شما از آنان ره یافته تر و بهترید. در این مورد خداوند متعال این آیه را نازل فرمود: آیا آنان را که از کتاب آسمانی بهره یافتند ننگریسته که به طاغوت ایمان می آورند و درباره کسانی که کفر ورزیدند میگویند اینان از مؤمنان ره یافته ترند. سوره نساء آیه 51. وكرما واختاره مشرفا مكانه من هاشم قریش معكنا. پس از آن کعب با همین حالت دشمنی به مدینه بازگشت و در اشعار خود درباره همسران صحابه نیز تعابیر گستاخانه به کار برد و یاران پیامبر را با گزند زبانش به شدت آزرده می ساخت. در این حال پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود کیست که کعب بن اشرف را به سوی سزای اعمالش برساند؟ او خدا و رسول را آزرده است. محمد بن مسلمه، عباد بن بشر، ابو نائله که نامش سلکان بن سلامه و برادر شیری کعب بود، حارث بن اوس و ابو عباس بن جبر انجام این کار را پذیرفتند. رهبر این گروه محمد بن مسلمه بود. روایات گویای آن است که چون رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود کیست که کعب بن اشرف را به سزای اعمالش برساند و او خدا و رسولش را آزار داده است، محمد بن مسلمه برخاست و گفت من یا رسول الله، آیا میخواهی او را بکشم؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود بله. گفت پس اجازه فرما، چیزی که لازم باشد بگویم. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت بگو. محمد بن مسلمه به نزد کعب بن اشرف رفت و گفت این مرد پیامبر از ما زکات خواسته و ما را درمانده کرده است. کعب گفت به خدا شما نیز می توانید او را ملول و افسرده کنید. ابن مسلمه گفت به هر حال ما از او پیروی کرده ایم و اینک دوست نداریم که او را رها کنیم، بلکه می خواهیم ببینیم کارش به کجا می انجامد. اکنون می خواهیم که یک یا دو وثق ما را نسیه یا طعام دهی. کعب گفت چیز نزدم گروگان دهید. ابن مسلمه گفت چی می خواهی؟ گفت زنانتان را نزدم گروگان بگذارید. گفت چگونه زنانمان را گروگان نهیم حالان که تو زیباترین مرد عربی؟ گفت پس پسرانتان را نزدم گروگان گذارید. گفت چگونه پسرانمان را نزدت گروگان گذاریم که اگر به یکی از آنان دشنام داده شود گویند در برابر یک یا دو وثق طعام به گروگان رفتند. این برای ما ننگ است، لیکن صلاح خویش را نزدت گرو می نهیم. آنگاه با وی قرار گذاشت که به نزدش بازگردد. ابو نائله نیز چنان کرد که محمد بن مسلمه کرده بود. او نیز به نزد کعب رفت و با او درباره اشعارش گفتگو کرد. سپس گفت فغان ای ابن اشرف، من برای حاجت نزدت آمدم که میخواهم آن را از سایرین پوشیده داری. کعب گفت چون این میکنم. ابو نائله گفت آمدن این مرد به شهر ما بلایی بود. عربها با ما دشمن شدند و همگی با یک کمان ما را نشانه گرفتند و راههای تجاری بر ما بسته شد و خود و خاندان ما دچار قحطی شده ایم. و گفتگو فیما بین آن دو مانند گفتگویی که با ابن مسلمه قبلا داشته بود پیش رفت. آنگاه در اثنای سخن گفت من دوستانی دارم که با من هم عقیده اند. خواستم آنان را نزد تو آورم تا با آنان نیز طعام بفروشی و با آنان نیز نیکی کنی. ابن مسلمه و ابو نائله در این گفتگوها به مقصود خیش دست یافتند، زیرا کعب پس از این گفتگوها از آوردن صلاح و دوستانش ممانعت نمی کرد. شب مهتابی، شب 14 ربیع الاول سال 3 هجری، این گروه به خدمت پیامبر رسیدند و آن حضرت آنان را تا بقیه غرقد بدرقه کرد و فرمود بروید به نام خدا، خداوندا آنان را یاری فرما. آنگاه به خانه مراجعت کرد و به ادای نماز و مناجات با پروردگار پرداخت.
من هاشم قريش مع كنانة من نسل إسماعيل شاء الله. گروه مذکور به قلعه کعب بن اشرف رسید. ابو نائله او را به صدای بلند فراخواند. چون کعب برخاست که به نزدش برود، همسرش که به تازگی با او ازدواج کرده بود گفت این وقت شب کجا می روی؟ مثل که از صدایی که می شنوم خون می چکد. کعب گفت او برادرم محمد بن مسلمه و برادر رضاییم ابو نائله است. جوان مرد را اگر برای نیزه زدن نیز بخواهند می رود. آنگاه در حالی که خود را عطرآگین کرده بود و بوی عطر از موهایش به مشام می رسید بیرون آمد. ابو نائله به همراهانش گفت هرگاه پیشم آمد من موی سرش را گرفته و می بویم و چون دیدید که سرش را محکم گرفتم پیش آیید و او را بکشید. چون کعب فرود آمد ساعتی با آنان سخن گفت. آنگاه ابو نائله گفت ای ابن اشرف، آیا موافقی که با هم تا شیب العجوز برویم و باقی مانده این شب قشنگمان را به صحبت بگذرانیم؟ گفت اگر بخواهید چنین میکنم. همگی قدم زنان به راه افتادند. ابو نائله همچنان که راه میرفت گفت تا امشب عطر بدین خوشبویی نبوییده بودم. کعب با شنیدن این خبر به خود بالید و گفت خوشبوترین زنان عرب از آن من است. ابو نائله گفت اجازه می دهی که سرت را ببویم؟ گفت بله. ابو نائله دستش را در موی او فرو برد و آن را بویید و با یارانش گفت که ببویند. مدت راه سپردند. سپس گفت آیا باز هم ببویم؟ کعب گفت بله. او نیز همچون نخستین بار سرش را بویید تا اینکه کعب مطمئن شد. باز مدت راه سپردند. آنگاه گفت آیا باز هم ببویم؟ گفت بله. این بار نیز دستش را در موی او فرو برد و چون او را محکم گرفت گفت هان به سوی دشمن خدا بشتابید. آنان با شمشیرهایشان به سویش آمدند تا او را ضربتی بزنند، اما چون شمشیرها به یکدیگر برخورد کرد کاری از پیش نرفت. در این هنگام محمد بن مسلمه کاردی برآورد و زیر نافش نهاد و تا شرمگاهش درید. وی چنان فریاد بلندی کشید که اطرافیان را و بر برج تمام دشت‌ها آتش افروخته شد تا بدانند چه رخ داده و دشمن خدا بر زمین غلتید و جان داد. واقتدى أهديك دوحة علت في النسب لأشرف الخلق وأزكى العربي. گروه در حال بازگشت که حارث بن اوس به تیغه شمشیر یکی از همراهانش مجروح شده بود و از زخمش خون میریخت. چون گروه به حرة العریض رسید دیدند که حارث همراهشان نیست. ساعت توقف کردند تا آنکه حارث در تعقیب گامهایشان خود را به ایشان رسانید. او را همراه خود بردند تا اینکه به بقیه غرقد رسیدند و تکبیر گفتند. رسول الله صلی الله علیه و سلم تکبیرشان را شنید و دانست که کعب را کشتند. پیامبر صلی الله علیه و سلم تکبیر گفت. چون گروه به خدمت پیامبر آمد آن حضرت فرمود این چهره ها کامیاب باد. آنان گفتند چهره شما نیز چنین باد. آنگاه سر آن طغیانگر را در برابر رسول خدا انداختند. پیامبر صلی الله علیه و سلم خداوند متعال را بر کشته شدن او سپاس گفت و آب دهانش را بر جراحت حارث نهاد و شفا یافت و دیگر زخمش او را آزار نداد. چون یهود از کشته شدن کعب بن اشرف آگاه شدند ترس و هراس بر دلهای لجوجشان چیره شد و دانستند که رسول الله صلی الله علیه و سلم در برابر کسی که بخواهد امنیت و آرامش را خدشه‌دار ساخته و ناآرامی ایجاد کرده و پیمان را زیر پا نهد، آنگاه که بداند اندرز و خیرخواهی سود نمی بخشد، در بکارگیری زور سستی نمی ورزد. از این رو در برابر مرگ طغیانگرشان کاری نکردند و آرامش را حفظ کرده و نمود کردند که به پیمانهای خیش وفادارند و از در اطاعت در آمدند و هر کس به سراغ خیش خزید. بدین ترتیب پیامبر صلی الله علیه و سلم توانست لااقل برای مدت از خطرات درونی مدینه فراغت یابد و برای مقابله با خطراتی که مدینه را از بیرون تهدید می‌کرد آماده شود. مسلمین نیز از رنج‌ها و مشکلات داخلی فراوانی که نگرانشان می‌ساخت و هر از چنگای آزارشان می‌داد سبکبار شدند. شنونده های عزیز، رسیدیم به پایان قسمت 29 از داستان زیبای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. تا قسمت بعدی شما را به خداوند متعال می سپارم. وقتتان پر از خیر و برکت باد. سیرت النبی. ماه فرو ماند از جمال محمد،
سر نباشد و اعتدال محمد. قدر فلک را کمال و منزلتی نیست در نظر قدر با کمال محمد. در نظر قدر با کمال محمد. يا من يحب المصطفى محمدا ومن مشى على هداه. سیرت النبی، مشعل بر راه بیداری اسلامی. برنامه سیرت النبی چهارشنبه ها و پنجشنبه ها ساعت 1 بعد از ظهر و تکرار آنجا در همین روزها ساعت 5:30 بعد از ظهر از رادیو حریت شنونده باشید. صلى عليه الله كل حين